هشدار، این ویدیو صرفاً یک شبیه سازی نظامی فرضی با هدف آموزشی و سرگرمی است. تا حالا به این نقطه از روی نقشه دقت کردین؟ یه نگاه بندازین. اینجا جاییه که کل اقتصاد دنیا از یک تار مو باریک‌تر شده. جایی که اگه فقط 24 ساعت، بله فقط یک شبانه روز بسته بشه، دنیا به دوران قبل از صنعت برمیگرده. ما همیشه میشنویم که تنگه هرمز مهمه، اما هیچ وقت کسی به همون نشون نداده که چرا آمریکا با اون همه ادعا نمیتونه این گلوگاه رو نادیده بگیره؟ چرا هیچ خط لوله‌ای نمیتونه جایگزین این مسیر آبی بشه؟ و از همه مهمتر، اگه ایران واقعا تصمیم بگیره که این شیر نفت رو ببنده، دقیقاً چه اتفاقی روی این نقشه میفته؟ امروز میخوایم قدم به قدم سناریوی خفگی جهان رو ببینیم. دلیل کابوس‌های شبانه کاخ سفید. بیایید اول از همه ببینیم با چی طرفیم. خیلی‌ها فکر میکنن تنگه هرمز یه دریای باز و بزرگه، اما اشتباه نکنید. اینجا در باریک‌ترین نقطه فقط 39 کیلومتر پهنا داره. شاید بگین خب 39 کیلومتر که خیلی زیاده، اما صبر کنید. این کل پهنای آبه. وقتی از بالا بهش نگاه میکنید شبیه یه آغوش بازه، آغوش سرزمینی که هزاران سال نگهبان این آب هاست. کشتی های غول‌پیکر نفتی که هر کدوم اندازه یک شهرک شناورن نمیتونن هر جا دلشون خواست برن، چرا که آب کم عمقه. اونا مجبورن، دقت کنید، اونا مجبورن فقط از 2 مسیر باریک 3 کیلومتری تردد کنن، یکی برای رفتن و یکی برای برگشتن. دقیقاً مثل یک اتوبان 2 بانده وسط دریا. و نکته ترسناک ماجرا کجاست؟ این اتوبان دقیقاً از بغل گوش جزایر ایرانی رد میشه. جزایری مثل تنب بزرگ، تنب کوچک و ابو موسی. مرواریدهایی که مثل دژهای طبیعی دقیقاً وسط شریان حیاتی دنیا کاشته شدن. جزایری که مثل ناوهای هواپیمابر ثابت و غرق نشدنی وسط آب هستند. وقتی کاپیتان نفتکش آمریکایی داره از اینجا رد میشه، با دوربین 2 چشمی میتونه سربازهای ایرانی رو نزدیک ساحل ببینه. این یعنی چی؟ یعنی برای بستن اینجا نیازی به ناوگان عجیب و غریب نیست. جغرافیای اینجا خودش بزرگترین سلاحه. حالا بیاین یکم حساب و کتاب کنیم. در طول روز 21 میلیون بشکه نفت از همین مسیر باریک رد میشه. برای اینکه بفهمید این عدد چقدر بزرگه، تصور کنید تمام نفتی که آمریکا، روسیه و عربستان تولید میکنن رو بذارید کنار هم. 1/5 کل نفت مصرفی جهان هر 24 ساعت از این سوراخ سوزن رد میشه. اگه این مسیر بسته بشه، هیچ جایگزینی براش نیست. شاید بپرسید پس خط لوله ها چی؟ عربستان سالهاست داره تلاش میکنه که با یه خط لوله از وسط بیابون نفتش رو ببره به دریای سرخ و تنگه هرمز رو دور بزنه. امارات هم یه خط لوله کشیده به دریای عمان. اما یه مشکل بزرگ هست که کسی بهتون نمیگه. ظرفیت این لوله ها حتی نصف نفتی که از تنگه رد میشن هم نیست. یعنی حتی اگه تمام لوله ها با آخرین توان کار کنن، باز هم دنیا تشنه میمونه. پس عملاً هیچ راه دیگه‌ای فعلاً وجود نداره. همه باید از این گیت بازرسی رد بشن. حالا بیایید سناریوی درگیری در تنگه هرمز رو بررسی کنیم. فرض کنید دستور صادر شده که تنگه بسته شود. اولین اتفاق چیه؟ آبهای اینجا کم عمق و کدر. بهترین جا برای کاشتن مین‌های دریایی هوشمند. این مین‌ها روی کف دریا میخوابن و منتظر میمونن. به محض اینکه صدای موتور خاصی رو بشنون، بوم! حالا تصور کنید یه نفتکش 300 متری وسط اون اتوبان باریک 3 کیلومتری منفجر بشه و آتیش بگیره. چه اتفاقی میفته؟ راه بسته میشه. کشتی‌های پشتی نمیتونن دور بزنن، نمیتونن ترمز کنن. ترافیک دریایی قفل میشه. و درست در همین لحظه که همه گیج شدن، قایق‌های تندرو از دل جزایر و قاره‌های ساحلی بیرون میان. رادارهای ناوهای بزرگ توی این محیط بسته و شلوغ کارایی زیادی ندارن. مثل اینه که بخواید با یه تلسکوپ دنبال یه پشه توی اتاق بگردید و جغرافیا دوباره به نفع مدافعان عمل میکنه. اما بریم سراغ سوال اصلی شما.
الان که آمریکا ناوهاش رو آورده توی منطقه، یعنی دیگه همه چیز تمومه؟ بذارید یه واقعیت تلخ نظامی رو بهتون بگم. آمریکا قدرتمندترین نیروی دریایی جهان رو داره. درست. ناوهای هواپیمابرش توی اقیانوس پادشاهی میکنن. درست. اما خلیج فارس اقیانوس نیست. اینجا قفسه. خلیج فارس زیبایی فریبنده‌ای داره. اما توی این یکی داستان میتونه تبدیل به جهنم بشه. وقتی یه ناو هواپیمابر 300 متری وارد این تنگه میشه، عملاً خودش رو وارد یه تله کرده. چرا؟ چون قدرت مانور نداره. نمیتونه زیگزاگ بره. نمیتونه فرار کنه. باید توی همون کانال باریک حرکت کنه. حالا تصور کنید همین الان که داریم صحبت میکنیم و شما ویدیو رو نگاه میکنید، صدها موشک ساحل به دریا لابلای کوههای شمال تنگه استتار شدن. رادارهای این موشک‌ها روی ناوها قفل کردن. سیستم‌های پدافندی ناوها مثل فالانکس شاید بتونن 50 تا موشک رو بزنن، شاید هم 100 تا رو بزنن. اما اگه 1000 تا موشک همزمان بیان چی؟ ریاضیات بیرحمه. کافیه فقط 2 تا موشک از این صد رد بشن و به بدنه ناو بخورن. تصور کنید تیتر اخبار دنیا رو. غرق شدن نماد قدرت آمریکا در خلیج فارس. این فقط یک کشتی نیست که غرق میشه. این آبروی قدرتیه که میره زیر آب. برای همینه که آمریکا با وجود این همه ناو هنوز دست به ماشه نبرده. اونا میدونن ورود به اینجا راحته، ولی خروجش یا نصیب یا قسمت. و خب این تازه شروع ماجراست. گزارش‌های محرمانه پنتاگون از یک سری سناریوی ترسناکتر صحبت میکنن. باران پهپادی، هزاران پهپاد انتحاری ارزان قیمت، پهپادهایی که شاید هر کدوم $10,000 قیمت داشته باشن، اما میتونن رادار 200 میلیون دلاری ناو آمریکا رو نابینا کنن. سناریوی حمله زنبوری یعنی همین چیزی که توی ویدیوهای قبلی هم بهش اشاره کردیم و میتونید توی کانال ببینید. تکنولوژی پیشرفته آمریکا جلوی موشک‌های بزرگ عالی عمل میکنه، اما جلوی هزاران زنبور کوچیک که همزمان نیش میزنن فلج میشه. پس میبینید آمریکا فقط با قایق و موشک طرف نیست، با ترکیبی از زمین، هوا و زیردریایی طرفه که همه با هم هماهنگ شدن. اگه این اتفاق بیفته، اگه این سناریو واقعی بشه، زندگی من و شما چه تغییری میکنه؟ فکر نکنید فقط بنزین گرون میشه. نفت خون توی رگ‌های اقتصاد جهانه. چین بزرگترین کارخونه دنیا بلافاصله خاموش میشه. اروپا که همین الانش هم مشکل انرژی داره یخ میزنه. قیمت همه چیز از نون و دارو گرفته تا بلیت هواپیما همشون 10 برابر میشن. حتی همین فیلتر شکن‌هایی که الان روشنه و شما دارین باهاش ویدیوی ما رو میبینید. تورمی که ایجاد میشه دولت‌ها رو ساقط میکنه. برای همینه که میگن امنیت تنگی هرمز امنیت کل دنیاست. ایران نه با بمب اتم بلکه با جغرافیا دستش رو روی گلوی اقتصاد جهانی گذاشته و تا وقتی که نفت از اینجا رد میشه این دست همونجا باقی میمونه. تنگی هرمز یک حقیقت ثابت روی زمینه که قدرت رو دیکته میکنه. حالا به نظر شما تو دنیای آینده که انرژی های نو دارن میان، آیا هنوزم این تنگه همینقدر مهم میمونه یا اینکه دوران پادشاهی نفت و تنگی هرمز داره تموم میشه؟ امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشین. ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو برای ما بنویسین. گرچه که حال هیچ کسی خوب نیست، اما امیدوارم هر جای دنیا که هستین در آرامش باشین. تو مثل روز پاکی، مثل دریا مغروری، نزار خاموشی جون بگیره.